سلام، یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو. یه ویدیو دیگه هم از دوره آموزش انتشار رپورتاژ آگهی هستش. من علی هستم و بریم سراغ ویدیو. خب توی جلسات قبلی که راجع به رپورتاژ آگهی صحبت کردیم، همه موارد رو تقریبا گفتیم. رسیدیم به جایی که می‌خوایم رپورتاژ آگهیمون رو منتشر بکنیم. وبسایتش رو انتخاب کردیم، نوشتیمش، تو ترجمه مخاطب، سئوش کردیم و فلان. الان می‌خوایم بریم سراغ انتشار و پیگیری یه رپورتاژ آگهی. توی این ویدیو با هم دیگه می‌خوایم بریم تو کامپیوتر و از پلتفرم تسمینو برای طی کردن فرآیند انتشار رپورتاژ آگهیمون استفاده کنیم. خب برای شروع فرآیند انتشار رپورتاژ آگهی اول از همه باید وارد سایت تسمینو بشیم. بعد از اینکه وارد سایت تسمینو شدید، از اینجا گزینه ورود رو میزنید و وارد بخش پنل کاربری میشید. از قسمت سمت راست رپورتاژ آگهی و ساخت کمپین رپورتاژ آگهی رو انتخاب میکنید. حالا از اینجا باید سایت مورد نظرمون رو انتخاب کنید. توی ویدیوی انتخاب رسانه مناسب برای انتشار رپورتاژ آگهی من کامل اومدم همه این موارد رو توضیح دادم، همه این فیلترها رو توضیح دادم. اومدم گفتم اتوریتی چیه، دامین ریت چیه، چجوری باید اصلا انتخاب بکنید، چجوری باید بر اساس قیمت انتخاب بکنید، قوانین هر کدومشون چیه و این موارد. اما توی این ویدیو به فرض می‌خوایم یک وبسایت انتخاب بکنیم با بودجه‌مون و داخلش رپورتاژ بریم. نکته‌ای که هستش، من می‌خوام بیش از یک رپورتاژ انتخاب بکنم، چون یه دونه‌شو با هم دیگه می‌خوایم بنویسیم، یه دونه‌شو می‌خوایم بدیم خود تسمینو بنویسه و حالا آزمایش‌های دیگه‌ای که با هم می‌خوایم انجام بدیم. پس بودجه‌مون رو باید مدیریت بکنیم. من 2 میلیون بودجه داشتم و 280 تومنشو برای یکی از ویدیوها رپورتاژ رفتم. پس باقیشو اینجا می‌خوام تقسیم بکنم. اینجا من بر اساس دامین اتوریتی تنظیم می‌کنم و زیاد به کم. خب میام از سمت راست دسته‌بندی ها رو میبینم. من برای چه سایتی الان میخوام رپورتاژ برم؟ من الان برای همین دوره آموزشی مثلا میخوام رپورتاژ برم. داخل یوتیوب به فرض میخوام رپورتاژ برم. اما اگه سایت ما مثلا بیمه فرض کنید کاریزما بودش، مثلا خرید آنلاین، من میخواستم رو خرید آنلاین بیمه به فرض رپورتاژ برم، از اینجا باید مثلا موضوع عمومی، سایر، خبری، اقتصادی و اینها رو انتخاب میکردم. اگه برای یک سایت فروش کفش مثلا میخواستم رپورتاژ برم، میتونستم خبری انتخاب بکنم، مد و زیبایی میتونستم انتخاب بکنم، سلامت مثلا میتونستم انتخاب بکنم. تو سلامت چی میشه؟ مثلا فواید مثلا طبی بودن کفش مثلا برای پیاده روی یا هر چیزی. ورزشی میتونستم انتخاب بکنم، عمومی و همچنین سایر میتونستم انتخاب کنم. پس باید با توجه به موضوع سایت خودتون دسته‌بندی رو انتخاب بکنید. داخل یکی از ویدیوها اومدیم راجع به بیمه بدنه کاریزما رپورتاژ رفتیم. اگر اون ویدیو رو ندیدید، حتما از این لینکی که این بالا براتون میاد اون ویدیو رو تماشا بکنید. الان اینجا من میخوام برای دوره یوتیوب برم دیگه. انتخاب میکنم تکنولوژی و آیتی و همین. فروش ویژه رو فعلا کاری ندارم، رسانه‌های جدید کاری ندارم. بر اساس قیمت میتونم این کارو انجام بدم که فعلا به قیمت هم من کاری ندارم، بعدا خودم بینشون مقایسه میکنم. رتبه اینجا مثلا میتونم بگم که دامین اتوریتیش حداقل دیگه مثلا 13 باشه به فرض، چون توی حدود قیمت که من میخوام بودم مثلا زیر 300 400 تومن، همین حدودا باید گیرم بیاد دیگه. حالا ممکن تک و توک بالاتر پیدا کنم. مثلا اینو میذارم روی 20 ببینم امیدی هست یا نه. اسپم اسکورش میخوام پایین باشه. اسپم اسکور مثلا تا 19 خوبه، حتی اگه پایین تر باشه مثلا بهتره، تا مثلا 15. همینطور دامین ریت بودیم که تنظیم کردم. من دامین اتوریتی هم دقیقاً همینجور تنظیم میکنم. لینک فالو ببینم بیشتر از 3 تا لینک فالو پیج میده بهم. البته اونقدری اثر نداره، مثلا شما 100 تا بذارید توی صفحه قرار نیست اعتبارش بیشتر بشه یا تاثیرش بیشتر بشه ها، ولی شما بر اساس نیازتون میتونید اینجا تنظیم بکنید. یه قسمت داره به نام دیگر فیلترها. گزینه همتا رو اگر فعال بکنید، داخل سایت مقصد هیچ تگ آگهی نمیخوره، یعنی هیچ جوری نمیگه که شما تبلیغاتی هستین، این متن تبلیغاتی، مثل دقیقاً یه پست بلاگ خودشون منتشر میشه تو دسته‌بندی مرتبط و بدون تگ تبلیغاتی. قیمتا قاعدتاً خیلی بالاتره، ولی نکته‌ای که هستش اینه که مخاطبای اون سایت هم به شما اعتماد میکنن. ولی چیز خیلی مهمی که تو حالت همتا وجود داره اینه که شما هم باید اون محتوا رو به صورت غیر تبلیغاتی بنویسید، یعنی کاملا از زبان اون سایت. یعنی مثلا شما دارید به اون سایت میگید آقا برای من ننویسید متن تبلیغاتیه، ولی خودتون داخل متن دارید تبلیغات میکنید. خب این هیچ منطقی پشتش نیست. اینکه گوگل متوجه نشه اون متن تبلیغاتیه که خب صرفا از طرف تگ رپورتاژ و مثلا که تو دسته‌بندی رپورتاژ باشه و لینک خروجی داده که تشخیص نمیده، از خود متن و محتوا هم تشخیص میده دیگه. پس چیزی که خیلی مهمه اینه که شما هم زبان نوشتاریتون بدون تبلیغات باشه. خب حالا من همتا الان برام اهمیتی نداره، الان مهم نیستش، برای یوتیوب هم مهم نیستش. اما شما مثلا اگر بخواید برای بیمه کاریزما رپورتاژ برین، بهتره همتا برید. یا مثلا اگر قراره برای وبسایت خرید کفشتون مثلا فرض کن مثلا کفش ملی میخواد رپورتاج بره، بعد
همتا بره، یعنی نباید اصلا تبلیغاتی به نظر برسه. خلاصه اگه دسته‌بندی مرتبط باشه که خب بهتره، این ربطی به همتا بودن صرفا نداره ها، میتونه دسته‌بندی مرتبط باشه، یعنی محتوای شما توی دسته‌بندی مثلا تکنولوژی قرار میگیره داخل اونجا، کاتگوری تکنولوژی. اگه تو صفحه اصلی منتشر بشه قاعدتاً رپورتاجتون تقویت میشه، به خاطر اینکه داره از صفحه اصلی اون وبسایت لینک میگیره و این خیلی مهمه. محتوایی که از صفحه اصلی یک وبسایت لینک بگیره رتبهش توی گوگل بیشتر میشه، چون صفحه اصلی یک سایت اعتبار بیشتری داره و این اعتبار داره منتقل میشه به زیر صفحه ها. پس من میخوام توی صفحه اصلی منتشر بشه. دامین متفاوت نمیخوام، بدون تگ رپورتاج، یعنی انتهاش نمی‌نویسه این متن تبلیغاتی و فلانه. داخل محتواها اگه مثلا توی سایت زوم تک بریم نگاه بکنیم، این بخش مثلا می‌نویسه که تحریر فلان سایت توی محتوا نقشی نداشته، این محتوا تبلیغاتیه. ولی اگر اینجا بدون تگ رپورتاج باشه، یعنی این پایین گزینه بدون تگ رپورتاج رو انتخاب بکنید، اون متن دیگه براتون نمی‌نویسه. و اگر براتون سواله که یعنی رسانه‌ها میان به همین راحتی محتوا رو مخاطبا میدن بدون اینکه بهشون بگن این تبلیغاتیه، خب آره در ازای پول این اتفاق میفته. ولی این وبسایت یه سری قوانین داره و اگر شما از سیاست‌هاش و قوانینش پیروی نکنید اجازه انتشار اون رپورتاج رو ندارید. مثلا نمیتونید بنویسید بهترین صرافی ارز دیجیتال بعد بدون تگ تبلیغاتی باشه، خب این مشخص اصلا تبلیغاته و سیاست اون رسانه هم اجازه نمیده اینا منتشر بشن. درج ویدیو و درج برچسب. درج ویدیو یعنی که شما داخل اون سایت مثلا عکس که توی متن قرار میدن، میتونید ویدیو هم قرار بدید. شما اینجا میتونید ببینید مثلا با چه قیمت‌هایی، و اگر ویدیو نخواید میتونید غیر فعالش بکنید. درج برچسب چه کمکی میکنه؟ شما وقتی که داخل این وبسایت رپورتاج میرید، این انتها چند تا برچسب ممکنه اضافه بشه. زمانی که حالا یک نفر دیگه روی اون برچسب رپورتاج بره، عملا گوگل وقتی داره این صفحه رو بررسی میکنه یه بار دیگه اون تگ رو باز میکنه و مطالب داخل اون تگ هم یه بار دیگه کرال میشه و اگر تغییر اتفاق افتاده بود مجددا ایندکس میشن. یعنی حداقلش اینه که یک بار دیگه گوگل داره اون محتوا رو میخونه. خیلی خب دیگه بریم سراغ انتخاب کردن. من اینجا چون قیمت‌ها خیلی بالاتر از بودجه خودم بودش، میام اتوریتی رو یه مقدار کمترش میکنم، مثلا دیگه حدود 20 نمیخوام. الان من بر اساس قیمت تنظیمش کردم و فقط اینجا دسته‌بندی تکنولوژی انتخاب کردم و دسته‌بندی مرتبط رو درجه در صفحه اصلی. حتی دسته‌بندی مرتبط هم شما بعضی وقتا اگر بودجهتون محدوده میتونید انتخاب نکنید و تاثیر دامین اتوریتی رو در نظر بگیرید. ببینید اینجا من مثلا میتونم دامین اتوریتی رو برگردونم همین حدود 20 که می‌خواستم ولی با قیمت کمتر. می‌بینید دیگه دسته‌بندی مرتبط اینجا نداره. پس من دامین اتوریتی رو حفظ می‌کنم و دسته‌بندی مرتبط رو صرفا برمی‌دارم. حتی صفحه اصلی هم میتونه انتخاب شده باشه. می‌بینید شما هر کدوم از این فیلترها انتخاب کنید قیمت قاعدتا متفاوت میشه دیگه. از درجه برچسب من صرف نظر می‌کنم. من بهتون میگم که با بودجه محدود هم میشه رپورتاج خوب رفت و تاثیر این رپورتاژها رو بعدا میتونید ببینید. یعنی رپورتاژهایی که ما منتشر می‌کنیم بعدا هم در دسترسه و شما میتونید خودتون بعدا چک کنید ببینید چقدر تاثیر گذاشته این رپورتاج روی دوره. خیلی خب الان یه سری موارد رو من برای خودم در نظر گرفتم. اینجا ببین اولین سایت کافه نیوزه. من میخوام چک کنم اتوریتی و دامین ریتی که دارن ازش حرف میزنن واقعیه یا نه. میام توی سایت دامین اتوریتی چکر، اینو توی همون ویدیو گفتم بهتون میتونید پیداش بکنید و مثلا وبسایتایی که میخوامو اینجا مشخص میکنم و دیگه اینجا خیلی قیمتا بیشتر میشه. من همین چند تا رو اینجا میخوام بررسی بکنم. شما همزمان تا 5 تا رو میتونید اینجا تست بکنید. 3 تا این 4 تا این 5 تا. من این 5 تاشو بعدش چک میکنم و از اینجا چک اتوریتی رو میزنید. مثلا الان درآمد 724 دامیناتورش 25 اما اینجا گفته 27. این آپدیت نشده، احتمالاً اومده پایین‌تر. یا مثلا کافه نیوز 50 اینجا چند گفته بود 50. این الان عدد درستیه. همیار سوشال 51 درسته. مستر دانستنی 14 پس این گفته بود 22 خیلی فرق داره. و وب نبض هم 50 این گفته 49 50 اوکی اما اسپم اسکور 28 داره. یا مثلا از این وبسایت هم میتونید چک بکنید دامین ریتینگش رو. ببین دامین ریتینگ هر کدوم بهم میگه. مثلا اینجا تیبا بلاگ دامین ریتینگش 17 یا مخاطب 14. تیبا بلاگ اینجا دامین ریتینگ 39 داره در صورتی که 39 نیست 17 بود. یا این 32 در صورتی که 32 هم نیستش. ببین URL ریتینگش این اعداد نزدیک به اونه. احتمالاً این دوتا رو جابجا نوشته. و حتی شما میتونید بک لینک هایی که به این دامین داده شده رو از اینجا چک بکنید. خیلی خب حالا با توجه به بررسی همه موارد اینجا میتونید وبسایتتون رو انتخاب بکنید. الان مثلا این چند تا سایت رو من برم چک کنم ببینم برای انتشارم مناسب بودن یا نه. مثلا کافه نیوز رو باز کردم، همیرا سوشال و وب نبض. دیگه بیشتر از این الان نمیخوام سراغ قیمتش برم. یه تیبا بلاگ هم باز کردم. اینم بدک نبودش. خیلی خوب حالا ببین این چند تا میخوام ببینم وب نبض مثلا راجع به
سئو قبلا چه مطالبی گذاشته؟ مثلا این چی بودش که اصلا کلا ریدایرکت شد یه جا دیگه، نمیدونم کدومش بود، یه بار دیگه بازش می‌کنم. حالا بعداً تو ویدیو که رکورد کردم میبینم کدوم بودش، ولی خب اونو نمیخوام قاعدتاً برم دیگه. خب من رفتم یه ویدیو چک کردم، این مجله RP3 بودش، RP3 بودش که ریدایرکت شد به در دیوار تا زمانی که مشکلش رو حل بکنه. یعنی الان شاید اوکی باشه خب، ولی روی کلیک رفت جای مختلف. پس خدافظ. خیلی خب از بین این انتخاب می‌کنیم. حالا مگه هم ببینم سئو چی مطلب گذاشته، اینو که گفتم. مثل دانستنی هم ببینیم سئو وقتی اینجوری پیدا نمی‌کنه شما میاد اینجا اولش تایپ میکنید سایت 2 نقطه و اینجا سئو رو اضافه میکنید. توی گوگل میگرد، یعنی آلومک راجع به سئو نرفته، هیچ کسی سئو کاری اینجا نداشته، احتمالاً ایندکس نشده، شاید هم واقعا نرفته. شما اینو چجوری میتونید بفهمید؟ از ابزار رنک فایند میتونید استفاده بکنید که توی ویدیو قبلی گفتم. خیلی خب، حالا کلا اینجا سئو زیاد رفتن و خیلی از اینا هم احتمالاً اونایی که تو اخبار شرکت حداقل هستن رپورتاژن. حالا اینم تست کنیم ببین، اینو خوب قاعدتا رپورتاج دیگه. پس وب نپس رو فعلا بیخیال میشه. ببینید اینجا هم رپورتاج راجع به سئو زیاد رفته شد، پس اینم فعلا بیخیالش میشم. کافه نیوز اینم سئو خیلی رفتن روش. خیلی خب الان من اومدم از بین این مواردی که گفتم و فاکتورها مثلا چک کردم ببینم که کدومی که از این وبسایتایی که انتخاب کردم و توی مرحله اولی هم پذیرفته شد روی کلمه آموزش سئو اصلا رپورتاج رفتن، کیا لینک رفتن. اونایی که به هر نحوی این کلمه رو به یک سایت دیگه لینک کرده بودن، یعنی یه نفر رو این کلمه رپورتاج رفته بود، حذف کردم و این 5 تا سایت موند که مجموعش شد 1,330,000 تومان و حدودا همون فالوورش موجوده کیف پول من شد. یه دونه آلومک، یه دونه مستر دانستنی، کافه نیوز، تیوا بلاگ و وب نپس. و از اینجا روی گزینه ذخیره و ادامه فرآیند میتونم بزنم. ولی حالا دو تا از این موارد مثل مستر دانستنی و آلومک رو میخوام توی مرحله بعدی رپورتاج برم. فعلا این سه تا رو انتخاب کردم: وب نپس، کافه نیوز و تیوا بلاگ. از اینجا گزینه ذخیره و ادامه فرآیند رو میزنم. هدف کمپین رو لینک سازی انتخاب میکنم، لیست وبسایتامو اینجا هم یوتیوب هم انتخاب میکنم و ذخیره و ادامه فرآیند رو میزنم. از اینجا مثلا همون کیف پولم انتخاب میکنم و اگر خواستید میتونید از اینجا حتی پیش فاکتور هم تهیه بکنید برای شرکتتون. حالا خلاصه من از اینجا گزینه پرداخت و ثبت نهایی رو انتخاب میکنم و به این صورت اینجا سفارش من تکمیل میشه. گزینه مشاهده سفارش رو میزنم و اینجا میتونم سایت هایی که تهیه کردم رو ببینم. ما تا 90 روز اجازه داریم که محتواهامون رو منتشر بکنیم. خیلی خب از بین این سه تا کافه نیوز رو میذاریم خود تسمینو تولید محتواش انجام بده و تیوا بلاگ و وب نپس رو میریم تولید محتواش رو انجام میدیم. من اینجا گزینه بارگذاری محتوا رو میزنم برای وب نپس. اگه نظرتون عوض شد و خواستین تسمینو تولید محتواش انجام بده، همینجا میتونید سفارش تولید محتوا رو بزنید و اینجا انتخاب میشه و میتونید ذخیره و ادامه رو بزنید و باقی فرآیند که جلوتر با هم بررسی میکنیم. ولی الان هم رو بارگذاری محتوا میزنم و میخوام شروع کنم به نوشتن محتوا. فقط قبلش یه گزینه داره به نام قوانین این رسانه. شما میبینید که چیا میتونید استفاده کنید. بلا کد میتونید استفاده کنید. بلا کد همینی که وسط متن با یه ظاهر متفاوت به این نکته اشاره شده. مثلا یه همچین چیزی میشه بلا کد داخل متن، حتما دید یه تیکش با یه ظاهر متفاوت نشون داده میشه. تو این قدم باید ببینم که من اول از همه رو چیا میخوام لینک بگیرم. چند تا لینک بهم میده؟ 3 تا لینک فالو میده و لینک نو فالو هم بهم نمیده. پس تمرکزمو میذارم روی 3 تا کلمه کلیدی. اگه وبسایت من مثلا وبسایت فروش کفش بود، اول از همه باید ببینم خب برای چی میخوام رپورتاج برم. یعنی میخوام بگم که رپورتاج هم فقط دیدن همین یه دونه ویدیو نیستش، دوره رپورتاژه و همش رو باید ببینید. اینکه اینجا مثلا خرید کفش رو به عنوان یکی از لینک ها انتخاب بکنم، اگر وبسایت من خرید کفش بود منطقیه. یکی از لینک‌های دیگه هم باید مثلا راهنمای سایز بندی کفش مثلا باشه، چجوری آنلاین کفش بخریم، چجوری مثلا سایز بندیش به هم نریزه، یه همچین چیزی. و یه دونه دیگه هم مثلا اسم برندمون میتونست باشه. ولی الان من میخوام برای دوره سئو رپورتاج برم، پس یه دونه‌شو مثلا روی تحقیق کلمات کلیدی رپورتاج میرم، لینک میرم روی دوره آموزش سئو، یه دیگه‌شو میرم، یه نشم روی آموزش سئو در یوتیوب لینک میرم. خب حالا بعد برم سراغ این که ببینم مثلا رپورتاجمو میخوام حول چه موضوعی، حول چه عنوانی بنویسم. من اینجا وبسایت وب نپس رو باز کنم، راجع به هوش مصنوعی دیجیتال مارکتینگ. این اصلی ترین محتواشن دیگه. پس اگه عنوانم مثلا ترکیبی از هوش مصنوعی و سئو باشه، چیز باحالی باید در بیاد. من با ابزاری که دارم مثلا اومدم سرچ های مردم رو تو حوزه سئو درآوردم. مثلا کلمه برای یادگیری سئو از کجا شروع کنیم، اینجا عنوانش میذارم برای یادگیری سئو از کجا شروع
کنیم، یه همچین چیزی، چون من در آینده میخوام ویدیوهای مرتبط با هوش مصنوعی و سئو رو هم داخل کانال بذارم. به خاطر همین این بعدا هم کمکم میکنه. پس ببین اصلا کاری کنیم، من کلمات اینو متفاوت میکنم، یعنی این قسمت بارگذاری محتوا اینو پیشنویسش میکنم، نویسمش مثلا سئو و هوش مصنوعی، سئو هوشمند، این سه تا رو به عنوان لینک من انتخاب میکنم، یعنی راجع به این سه تا میخوام بنویسم. پس چه پیشنویس رو میزنم و برم سراغ اون یکی محتوا، یعنی تیبا بلاگ. من الان محتوای تیبا بلاگ رو میخوام بنویسم. سه تا کلمه که گفتم اینجا می‌نویسم. تحقیق کلمات کلیدی، دوره آموزش سئو و آموزش سئو در یوتیوب. میام سرچ کاربری رو دیگه ببینم، مثلا راههای درآمدزایی از سئو. من میخوام عنوانم راجع به این بنویسم. این چند تا لینک بهمون میده، اینم 3 تا لینک میده و بدون فالو بودن و هیچی نو فالو. من تیبا بلاگم نگاه کنم ببینم عنواناش چه شکلی ان. آموزش‌های ساده و کاربردی، اکثرا رپورتاژه و وبسایت خوبی برای کسب و کارهایی که میخوان سایت اصلیشون رو تبلیغ کنن نیست، ولی برای یک کانال یوتیوب شاید بد نباشه. ولی مثلا من محتوای خودشون رو به سختی دارم پیدا میکنم. راههای درآمدزایی از سئو، اضافه درآمد دلاری، 13 راه پولساز. مثلا ببین پولساز بودنش اینکه دلاری باشه برای جذب مخاطب. اگر 1% دیده شد توی نتایج جستجو، کاربر روش کلیک بکنه. کلا عدد، دلار و پول برای کاربر جذابه. اصلا کلا راجع به درآمدزایی قرار باشه دیگه. برای اینکه محتوای اینو بنویسیم، اول از همه باید ساختارش تو ذهنتون بیاد. اینکه مخاطب وقتی میاد تو این صفحه دوست داره چی یاد بگیره. مثلا میخواد ببینه مثلا سئو چیه، مثلا چقدر بازار به سئو کار نیاز داره الان، مینیمم درآمد مثلا یه سئو کار خوب چقدره، سقف درآمد سئو کار چقدره و مثلا راههای درآمدزایی کدوماست و در انتها هم مثلا چجوری میتونیم سئو کار بشیم. یه همچین ساختاری مثلا حالا که میخوایم راجع به تحقیق کلمات کلیدی صحبت بکنیم، اینجا بذاریم سئو و تحقیق کلمات کلیدی چیه، یا مثلا سئو چیه، توی زیر شاخش بنویسیم تحقیق کلمات کلیدی چیه. برای هر کدوم از اینجا بذاریم بنویسیم، بعد عنوانش حالا بهینه می‌کنیم. خب الان دقیقاً اومدم متنمو نوشتم، اول یه توضیح، بعد من گفتم سئو چیه، زیر مجموعه است با H3 گفتم تحقیق کلمات کلیدی چیه. اینو میخوام لینک بدم، نه به این ویدیو میخوام لینک بدم، اینجا کپیش میکنم. بعد اومدم گفتم چقدر بازار به سئو کار نیاز داره. بعدش اومدم خبر دادم، گفتم مثلا تو جاب ویژن یه دیتا به کاربر دادم. اومدم سقفش گفتم نامحدوده، حتی درآمد غیر فعال مثلا میشه دست آورد. راههای درآمدزایی از سئو چیست؟ اومدم راهاشو گفتم. اینجا تو قسمت دوره آموزش سئو میخوام لینک بدم به صفحه دوره رویای سئو و اینجا ذخیره میکنمش. بعدش اومدم گفتم چجوری میتونیم سئو کار بشیم. اینجا آموزش سئو در یوتیوب رو میخوام لینک بکنم به صفحه دوره رویای سئو و بعدش هم کسب درآمد دلاری از سئو، روشاشو گفتم و بعدش هم نتیجه گیری و اینجا هم بخش سوالات متداول گفتم. اینجا چکیده مقالم می‌نویسیم و بعداً براش عکس میریم بسازیم. بعد اینجا تصویرش هم گذاشتم، یه دونه این تصویر رو براش گذاشتم با آلت راههای درآمدزایی از سئو و درآمد دلاری به عنوان تصویر شاخص گذاشتمش. یه دونه دیگه رو اومدم تو بخش سقف درآمد گذاشتم که تومان و دلار رو با هم مقایسه کردم تو این تصویر و یه دونه دیگه هم اولین ویدیو آموزش سئو در یوتیوب، یعنی همون دوره رویای سئو رو اینجا گذاشتم، همون کاور جلسه اولش و اینجا توی آلتش نوشتم جلسه اول دوره رویای سئو. توی عکس قبلی هم مینیمم و ماکسیمم درآمد سئو کار رو مشخص کرده بودم. اوکی اینجا تاریخ انتشارش رو باید بذارم. من یه رپورتاژم اینجا منتشر شد، یه دونش اینجا منتشر میشه، یه دونش رو احتمالاً اینجا یا اینجا منتشر کنم و اینو میذارم برای 21 شهریور. یعنی اگر بیام پایین میبینم که همش سبز رنگ شد، تگم که نمیتونستیم انتخاب بکنیم. اوکی اینجا هم تو اسم توضیحات سفارش دادن مواردی که به ذهنمون میرسه و توضیحاتمون اگر میخوایم بهشون بدیم اینجا باید بنویسیمش. خیلی خوب، از اینجا من تایید نهایی رو میزنم و همینه که آیا مورد تاییدتون هست یا نه که من از اینجا تایید ارسال رو انتخاب میکنم. اینجا تیبا بلاگ متنش میره برای در حال انجام. توی وب نبض هم همینطور، من این موارد رو مینویسم، تصاویرش رو میذارم و برای انتشار آمادهش میکنم. و الان متنی که میخواستم برای رپورتاژ وب نبض برم، برای یادگیری سئو از کجا شروع کنیم؟ سئو هوشمند و هوش مصنوعی. اینجا اومدم کامل گفتم برای یادگیری سئو از کجا شروع کنیم. شرکت در دوره آموزشی رو گفتم دوره رایگان سئو، دوره رویا سئو. هوش مصنوعی در سئو رو میخوام لینک کنم به اونور و دوره سئو هوشمند هم میخوام لینکش کنم به ویدیوی دوره سئو هوشمندم که در آینده میخوام ضبط کنم. پس الان برای انتشار این رپورتاژ نمیخوام اقدام بکنم.
گزینه ذخیره پیشنویس رو میزنم و این به صورت پیشنویس برام ذخیره میشه و اینجا میتونم ببندمش و تا 90 روز دیگه میتونم برای کامل کردن این اقدام بکنم. خب همونطور گفتم شما از خود تسمینو میتونید برای نوشتن رپورتاژ آگهیتون هم استفاده بکنید. یه رپورتاژ آگهی و موضوعش رو انتخاب بکنید، بهش بگید تو رپورتاژ آگهی چی باید باشه، سایت رو انتخاب بکنید، حالا به تسمینو بگید که تولید محتوا رو روی اون عبارتی که شما میخواید برای رپورتاژتون انجام بدن. اگر البته این مورد مال زمانیه که شما خودتون تخصص نداشته باشین، خودتون حوصله نداشته باشین انجام بدین، سرتون شلوغ باشه یا هر چیزی، میتونید به اونا بسپارید. الان با هم دیگه میریم یکی دو نمونه ازشون میبینیم که ببینیم مثلا چه جوری فعالیتشون و با هم دیگه اونو ارزیابی میکنیم. خب برای یه دونه میخوام بدم تسمینو برام رپورتاج بنویسه. از اینجا گزینه سفارش تولید محتوا رو میزنم. اینجا وب نبض و تیبا بلاگ رو خودم میخوام بنویسم و کافه نیوز و تسمینو بنویسه. از اینجا روی گزینه ذخیره و ادامه فرآیند میزنم. اینجا وبسایت هدفم رو دوره یوتیوب انتخاب میکنم. توی ویدیوها که بریم دوره رویا SEO رو میتونید پیدا بکنید. من اینجا کپی میکنم و پیستش میکنم. خیلی خب میام اینجا. باید برای محتوا عنوان پیشنهادی انتخاب بکنم. این شما قرار هزینه بکنید 290,000 تومان باید هزینه بکنید برای اینکه این محتوایی که میخواید براتون ساخته بشه. پس به خودتون کمک کنید که محتوای بهتری بتونید داشته باشید. من الان از ابزارهایی که دارم رفتم سرچ کاربرا رو توی حوزه آموزش SEO پیدا کردم و اینهاش آموزش SEO در یوتیوب. میخوام روی کلمه آموزش SEO در یوتیوب این رپورتاژم نوشته بشه. عنوان پیشنهادش آموزش SEO در یوتیوب. این میشه مثلا کلمه کلیدی. میخوام آموزش SEO در یوتیوب لینک داده بشه. کلمات مرتبط و متنش هم حدوداً 1000 کلمه. حالا عنوان پیشنهادی. برای عنوان پیشنهادی شما باید وبسایت هدف رو بررسی بکنید. مثلا سایت کافه نیوز. من وارد سایتش میشم یا اینکه شما اینجا قوانین رو میتونید بزنید و حتی نمونه رپورتاژاشو اینجا ببینید. مثلا اصلا این ایندکس شده ما انتخابش کردیم. این که ایندکس نشده. مثلا بعدی رو تست کنیم. خوب اتفاقا میبینیم که پیگیری رسانه هم چه شکلیه برای ایندکس شدنش. هیچ کدوم از اینا ایندکس نشده. اصلا ببینیم کافه نیوز ایندکس داره. خیلی در به داغون نشه من رپورتاژمون مثلا توی 24 ساعت گذشته. آره ولی ما رو درست سئو نتونستیم توش پیدا کنیم. خیلی بد ایندکس میشه. پس من میام اینو عنوانشو یه خبر تکنولوژی مثلا بذارم. مثلا چگونه یک سئو کار حرفه‌ای شویم بذارم. اینو بذارم. خیلی خوب. من میذارم غیر رسمی داخل توضیحاتش مینویسم که با سلام و خسته نباشید. این کسی که داره اینو میخونه انسانه. خب شما باید باش با احترام صحبت بکنید. نگید آقا نه پول گرفته فلان نویساره. درسته که پول گرفته ولی در نهایت شما میخواید که محتواتون بهتر نوشته بشه دیگه. شما وقتی که بهش انرژی بدید اون هم انرژیشو داخل محتوایی که برای شما مینویسه به شما تحویل میده. خب من داخل متن بهش گفتم با سلام و خسته نباشید لطفاً داخل محتوا به این موضوع اشاره بشه که شما به صورت خودآموز میتونید سئو رو یاد بگیرین به شرط اینکه پشت کار داشته باشین. یه توضیح کوتاه راجع به سئو بدین که تو 2024 چقدر نیازش حس میشه، چقدر نیاز به سئو کار وجود داره. هوش مصنوعی کارا خیلی آسان‌تر کرده، دستیار استفاده میشه کرد ازش. ببین که آموزش‌های خیلی زیادی وجود داره، نمیشه گفت کدوم بهتر کدوم بدتر. رایگان بودن معنی بی‌کیفیت بودن نیست. یوتیوب بزرگترین دانشگاه دنیاست. خوبیش اینه که برای مخاطب رایگانه. دوره‌های خفن رو میتونید تو یوتیوب رایگان ببینید. اما یوتیوب به مدرس پول پرداخت میکنه. اسپانسر این دوره‌ها مثلا فلانه به خاطر همین رایگانه. در انتها به صورت غیر تبلیغاتی یه مثال از دوره بزنید که در مورد آموزش تحقیق کلمات کلیدیه و همین. اینجا گزینه ذخیره و ادامه فرآیند رو میزنم و دوباره بر اساس موجودیم اینجا پرداخت و ثبت نهاییشو انتخاب میکنم و اینجا گزینه پرداخت رو میزنم. خیلی خوب. ما الان سفارش دادیم که یک محتوا برای سایت کافه نیوز نوشته بشه. بعد اینکه محتوا نوشته شد با هم دیگه برمیگردیم و ادامه فرآیند رو انجام میدیم. خب الان چند روز گذشت و اون رپورتاژی که متنش رو داده بودیم بنویسن محتواش نوشته شده. برای من یه SMS اومد و تو قسمت اعلان ها اینجا هم به نشونش میده. پس از اینجا وارد قسمت تولید محتوا میتونیم بشیم و محتواهای من رو مشاهده بکنیم یا اینکه از قسمت کمپین‌های تولید محتوا این کمپینمون رو گزینه مشاهدهش رو بزنید و یه راه دیگه‌اش هم اینه که از توی قسمت رپورتاژ آگهی بخش رپورتاژهای من اونی که دیدیم در انتظار تولید محتوا بوده اینجا تبدیل میشه به مشاهده محتوا. من از اینجا مشاهده رو میزنم و با هم بریم بخونیمش. خب عنوانی که ما انتخاب کرده بودیم و حالا متنش. امروز همه کسب و کار شگفت رو بر سر اینترنت برای پیشرفت و فلان، یعنی از متن عامیانه استفاده کرده، چون همونجوری که دیدید تو قسمتی که داشتیم سفارشش میدادیم گفتیم ادبیاتش روزمره باشه. خب تا اینجا اوکی. خب من گفته بودم خیلی تبلیغاتی نشه ولی بخشو تبلیغاتی اضافه کرده بودم.
حالا این ادیتش می‌کنیم جلوتر دیگه. آموزش سئو در یوتیوب و کسب درآمد پایدار. لوگو یوتیوب زده، عکس ساخته به نظرم دیگه. این عکسو کپی کرده. چه فروشگاه اینترنتی داشته باشین چه فلان، آموزش یوتیوب فلان میتونه شرایط ویژه‌ای برای آینده رقم بزنه که اینو برای لینک سازی گذاشته دیگه. این متنش اونجوری که خودمون مینویسیم قاعدتا نمیتونه کاربر پسند باشه و غیر تبلیغاتی باشه. من تاکید کردم که از AI استفاده نشه و تاکید کردم که تبلیغاتی نباشه، ولی خب حالا کلمات کلیدی استفاده کرده دیگه. ویژگی‌های آموزش سئو در یوتیوب فلان، مزایای شرکت در دوره، اومده سری عناوین رو گفته، بازاریابی سئو رو صحبت کرده و اومده گفته افزایش اعتماد، کیفیتش، استفاده از پلتفرم‌های مختلف. اوکی، آموزش سئو در یوتیوب با دوره رویای سئو. این عکس که انتخاب کرده everything about یوتیوب سئو، در صورتی که من یوتیوب سئو ندارم. ولی خب حالا ببین اگر این رپورتاج منتشر شد بدونید که ما ننوشتیمش، دوستان سئو کار که بعدا این دارن بررسی میکنن. خیلی خب حالا در انتها اگر مورد تاییدتون بودش از اینجا گزینه اختصاص به رپورتاج آگهی رو میزنیم و همونطور که میبینید اینجا عنوانش و متنش قرار گرفت. حالا مثل رپورتاج قبلی براش چکیده میذارم، توضیحات میذارم، تاریخ انتشار میذارم، یکم روی سئوش کار میکنم، لینک سازیاشو انجام میدم و تاییدش میکنم که بره برای انتشار. خب بعد از اینکه رپورتاج آگهیتون رو نوشتین و منتشرش کردین و این موارد، یعنی سایت رو انتخاب کردین، رپورتاج آگهیتون نوشتین، تصویر برای ساختید، سئوش کردید، لینک سازی کردید و منتشرش کردین، شما یه تایم برای انتشارش در نظر گرفتین دیگه. بعد از انتشارش خود تسمینو میاد سلامت اون رپورتاج رو بهتون میگه. آقا تصاویرش درست استفاده شده، رپورتاجش درست منتشر شده، نمیدونم تو سایت درستی منتشر شده، لینکاش درسته، خطا نداره، فلانه، چقدر حرفای شما رو گوش کردن، اجتهادتون و اجتهادتون رعایت کردن یا نه. و بعدش میاد پیگیری میکنه این قضیه رو. اگر رپورتاجتون به هر دلیلی درست منتشر نشده بود، شما میتونید با تیکت با تسمینو در ارتباط باشین که تسمینو به اون سایت تذکر بده، اون سایت که رپورتاج شما رو منتشر کرده بهش تذکر بده، چون اون سایت هزینه دریافت کرده و موظفه که کارهایی که شما بهش گفتین و طبق قوانینش هستش رو پیاده سازی بکنه. خیلی خب، برای اینکه ببینیم چجوری پیگیریش انجام میشه، بریم تو کامپیوتر. خب شما بعد از اینکه رپورتاجتون منتشر شد، برای اینکه چک کنید ببینید آیا درست منتشر شده یا نه و عملاً پیگیریش رو انجام بدید، میتونید از این قسمت، یعنی اسم رپورتاجی که منتشر شده رو ببینید و وضعیت سلامتش رو بررسی بکنید. روی این گزینه میزنیم و اینجا میبینید که لینک هایی که قرار داده بودین به درستی اعمال شده یا نه. میتونید رو جزئیاتش بزنید و ببینید که فالو یا نو فالو منتشر شده و اگر خواستید میتونید رو گزینه بررسی مجدد بزنید که دوباره این بررسی کننده رپورتاج بیاد و رپورتاجتون رو بررسی بکنه. از طریق این لینکی هم که وجود داره به عنوان لینک انتشار میتونید وارد بحث رپورتاجتون بشین، وارد همون رپورتاجی که منتشر شده بشین، عکسش رو بررسی کنید، عنوانش رو بررسی کنید، اجتهاش و اجزاش رو بررسی کنید، لینکاتون رو بررسی کنید، تگ هایی که قرار داده بودید داخل رپورتاج رو بررسی بکنید و همینطور تصاویری که قرار داده بودید به همراه آلت تصاویر یا متن جایگزین تصاویرتون که دقیقاً اینجا ببینید رعایت شده. شما هر مغایرتی که با رپورتاجتون پیدا کردید میتونید از بخش پشتیبانی تسمینو اقدام بکنید. ببینید اینجا گفته آیتم مرتبط با کدومه و اینجا رپورتاج آگهی مشخص میشه. شما اینجا میتونید تیکتتون رو ثبت بکنید، مثلا وجود مغایرت در رپورتاج یا مثلا اشتباه قرار گرفتن لینک ها یا مثلا عدم وجود آلت تصاویر. فقط موردی که هستش اینه که دقت کنید شما قراره با یک کاربر انسان صحبت بکنید، نه با هوش مصنوعی. درسته که وظیفه تیم پشتیبانی برطرف کردن مشکل شماست، اما هر چقدر که شما انرژی بیشتری داخل پیامتون داشته باشید، با احترام بیشتری صحبت بکنید، اونها هم بیشتر از جواب دادن اون تیکت و پیگیریش خوشحال میشه. پس نهایت تلاششون رو میکنن که شما به مقصودتون برسید. تیم تسمینو پشتیبانی خیلی قوی داره و خیلی مؤدبانه حتما جواب شما رو میدن، اما حتما باید صبر داشته باشین و اینکه احترام طرفین رو نگه دارید. در مورد ایندکس شدن رپورتاج داخل گوگل، نکته‌ای که وجود داره شما باید این رو بیایید و داخل خود گوگل سرچ بکنید و ببینید آیا رپورتاجتون داخل گوگل ایندکس شده یا نه. شما عملاً رپورتاج دارید میرید برای اینکه ایندکس بشه دیگه. اگر ایندکس نشده بود میتونید با تیم تسمینو در ارتباط باشین که به رسانه بگن تا به صورت دستی رپورتاجتون رو ایندکس بکنید. خب طبق صحبتی که با تیم تسمینو داشتم، برای شمایی که از طریق این ویدیو دارید با تسمینو آشنا میشید، یک کد تخفیف گرفتن که شما میتونید از این کد تخفیف داخل سفارشاتتون استفاده بکنید. خیلی خب، مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو هم بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کن و از اینکه پایین کانال هم سابسکرایب کن. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد بهتون ادامه راه سئو رو گفتم و توی ویدیو هم که لینکش این پایین براتون میاد آخرین ویدیوی کانال رو میتونید مشاهده کنید. ویدیو بعد میاد. فعلا